السلام علیکم دوستا، صبح شما بخیر. انشاءالله کی یک روزی پر برکت داشته باشین. تمام شمسنکارای خدا خوشی رفته باشین. امروز یک قصه از ایران برای شما بگم. یو کس به نام بهرام، مشهور ده بهرام قصاب بود و اصطلاح پاکستان عرب پتی و در اصطلاح ایران و افغانستان میلیاردر ایرانی بود. یک دنه کلانترین کره خشت داشت و ایرا کستا قد 2 لک خشت خطی د کارای خیریه وقف کرد. مقصد همی کره هم کمایی شد کارای خیریه بوده کرتا امور تاول کرد که نمیر کار کنار شن کمایی شد تمام زندگی بلده کارای خیریه خرج کرده بورن. مگر او یک قصه بسیار جالب، قصه بسیار دلچسب از زمانی که بسیار د غریبی بسیار د ناداری زندگی میکرد اون نقل کرده. مگر ما د خانه بسیار کمزور غریب نادار د آغیری گلی خون د حوالی پاکج امام رضا مگر د اونج ما زندگی مکدم. مگر یک قدر مو غریب بودی وقتی که بچای مدرسه میں قدر ایک مکتب اسکول میں خانده بوده بچای اسکول میں خواسته بوده که یا گروپ سیکورٹی بخشش باشه یا یک اردو از خودی اسکول جور مشده بوده بس باید یک ریال هر کس می ورده بوده ناو خونج درج مکده بوده در گروپ شامل مشده بوده. مگر ما نداشتم یک ریال. خانوار ما بسیار بلدیزی غمگین شد و گریه کرد. خلاصه مرا بغیر یک ریال در اسکول رایی کرد. نداشت خانوار ما. یک روز پیش از اینکه کارای همزی سیکورٹی یا اردو شروع شنه مگر در کلاس ٹیچر مو معلم مو استاد مو یک سوال را پرسان کرد و او سوال را جواب شما دادم. مرا یک ریال انعام داد معلم مرا. همین معلم مگه از یک منطقه بود نام منطقه را کلگیر مگه یک ریال مرا یا انعام داد یا رقم داد. خلاصه از بس که ما خوشحال شدم، از بس که غدر دل ما خوش شد امو غم و غصه تمام مگه د شادی و د خوشی و اماق بدلی شد. مگر زود رفتم یک یار گریب هم دمو دمو سیکیوریٹی یا دمو اردوی اسکول انا مثل گامو که داشتی زیاد برابطه خلاصه NCC مگر دزو اون مو رقم تایپی گودنه چیز بوده. مگر ما رفتم نام خورمونجی درس کردم من یک ریال داول کردم دیگه خوب اسکول خواندی فارغ شدی مگر طرف کار و روزگار قبول شدی. از فضل پروردگار مگر ما بسیار کلو پیسه پیدا کردم و یک بلوغ از داره مگر تاول کارای خیریه مکردم خیرات مکردم ایسو ورسو میدادم. در نیزی زمان مگر در یاد ما اما دمی استاد کلگیری استاد که از منطقه کلگیری بودم ٹیچر مگر همی در یاد ما ده همی تا چور زدم که خدا خبر امو روز امو یک ریال را مرا صدقه داد، ای مرا خیرات داد، ای مرا انعام داد، جایزه داد. مگر چی چور زدم سر ما درک نشد که همی پیسه چی رقم بود. بس در دل خود گفتم یار هر چی که بود. امروز که مرا بسیار قدر خوش کرد. امروز مرا بسیار زیاد تر دلم خوش شده بود که ما از خوشحالی در پوست و جای نمشنم. دیگه بیا همی استاد را پیدا کنم بسیار قدر پشت ازی گشتم در ایگو منطقه خلاصه
منطقه نام شده د بازار نمریات مگه ته اونجیر مار پیدا کردی یک زندگی بسیار مفلسی تیر مکا خانه کی زندگی مکا د خیال و خانه والا جواب داد دل چی بودم خانه خورم بدلی کنه ایگو جای دیگه برم مکا بعد سلام دعا گفتم استاد محترم تو بسیار حقیقت اگر دو نظم داری استاد گفت که ادمای خوددار همیشه همی رقم نه استاد گفت ولا ما دگرگون هیچ کسی گو حق وقت ندارم بس ما مو قصه رزگگی خوب بلدیش گفتم که ما یک روپیه نداشتم که در گروپی سیکیوریتی اسکول شامل شدم تو مرا انتر دبانے سوال پرسان کری ہم بچا بلدے میں چک چک کر ہم تو مرا یک ریال ددی ما دزو بسیار زیاد غدر کلو خوش شدم خو والی کٹش دے ہم دیکھ ہم یک ریال را پس بھی دی تو مرے و بسیار زیاد پیش زاری گزر کردم آخر لچ کردم که د موټر بشي یہ د موټر شندو کوما بنگلا ویلا مگا یہ سو غدر داشتم یک ویلا کی د چمی آسیا وہ منطقه بدل که چمی آسیا نام زوده چمی آسیا مگا مو طرف حرکت کردم مگار غیب کی وقتی که دمو چمی آسیا رسیدم منیم دو بنگلی خو منیم دو ویلای خو چقی شدم مگا کلی را قدی امدو کلی ویلا بنگلا را قدم دو موٹر خطی مگا تاولی استاد کو قدم استاد اینمی توفر از طرف از ما قبول کو و هر ماه مخصوص پیسہ برای خرج و مخارج تو هم معامله استاد یخی کلو ایران شد بسیار زیاد د چور رافت مگا بچای خوب یخی غدر کلویا مگا ما استاد کلو نیا او خوشحالی او ماغه کی همون روز تو مر داده بودی ای د پیش از یک چیز نیا انا بعد مو پورا خاندان میں یک ریال نداشت تو مر یک ریال دادی ما مقدگا بچا برابر استاد چلو رفتم نام خورمون جی درج کردم نه قدر تو نیا مگا مو لذت امو خوشحالی امدو روز ما توالی درون کو محسوس منم توالی درون ما هستا دیگه ایگا بشیر باز اضافه غیر قصه خلاص شد امیر تعویل استاد فکر نه مرد شدو شاید تصادفی باشه اره شاید تصادفی باشه دیگه مرد پیدا میشه یا زن پیدا میشه نه اما مرد مندو و مردانگی کدو کاری هر کس نیا امیر تکرار نو کہ مرد پیدا شدو شاید تصادفی باشه شاید ایکسیڈنٹلی باشه شاید حادثاتی باشه لیکن مرد مندو و مردانگی کدو ای کاری هر کس نیا هر کس میتونه پیسه دار شنه این جمله شرم گوش کن قوما هر کس میتونه پیسه دار شنه مگر هر کس نمیتونه که بخشنده باشه هر کس نمیتونه که پیسه دارم باشه بس دیگرورم کمک کنه بخششم کنه سرمایه دار شدو پولدار شدو پیسه تو شدو یک مهارت یک اسکیل لیکن بخشندگی یک فضیلت ہے پیسہ دار شدو سرمایہ دار شدو یک مہارت ہے یک اسکیل ہے ہر کس مہارت تش وہ پیسے خور جم میں تنا پیسہ خوب کمائی میں تنا لیکن بخشندگی کومک دیگرور ددو
این فضیلت ہے. گوزم جملے جو فلسفی فرانسوی نام شعر سے چھوڑ تدم دیات منامات نیک شم گشتم ویدانت نستم اصل اولا 29 سالگی فوت کده و گوزم زیاد مرفتت دا 29 سالگی فوت کده و دو آدم دا خبرنیم که دا 18 سالگی 19 سالگی فیلسوف دوستم و 10 سال فیلسوف من وہ مگفت خدا از خاطر سخاوت خو زنده ہے یعنی که تمام روز بخشش منو اونمو خدا را زنده اشتر مگر هر روز که خدا دیست و از ددو بگره از بخشش بگره همون روز دیگه خدا نیه. او مگفت آدمی بخیل هر لحظه ممره مگر آدمی سخی از مردوی خو با آدم زنده ہے. دو جمله امروز دا نقل رو باز بخششم دوباره تکرار نو. مرد بودو شاید اکسیدنٹلی باشه شاید حادثاتی باشه شاید تصادفی باشه نه کدام مرتکا پیدا باشه لیکن مرد مندو و مردانگی کدو کاری هر کس نیه. هر کس میتونه پیسه دار شنه سرمایه دار شنه. پیسه دار شدو یک مهارت یک اسکیل ہے. بخشندگی یک فضیلت ہے. سلامت باشین تمام شما خدا شما رو نگه کنه.